شیعیان همواره انجام دادن در عزای مظلوم کربلا، سالار مظلومان، سینه زده اند، از سر و صورت خون جاری کردند که همه مردم دنیا هم دیدن، تازه مشتاق امام حسین علیه السلام شدن. بله، دلداده امام حسین علیه السلام شده اند. اون را میگیر از اون بدنامی مذهبه. حالا تسلمنا، اون کسی که در خانه خودش در یک پس کوچه اصفهان یا قم اونجا میبنده در را، اونجا قمه میزنه، اون را چرا شما زندان میکنید؟ حرام زاده یا ولد الزنا. اولاد زنا اگر نیستید، اگر یزیدی نیستی آقای خامنه‌ای، تو اگر مفعول نیستی، چرا اونها رو زندانی بوده؟ اون که اولا مقلد تو نیست، تو که اصلا مفعولی. حالا سلمنا که مجتهدی. ثانیا این که او که این امر که علنا هم انجام بشه، قمه زنی بدنامی مذهب نیست. حالا سلمنا که علنیش بدنامی مذهب باشه، اون که در خانه خود پنهانی انجام میده، او را چرا تو زندانی میکنی؟ خب معلومه دوستان عزیز که این حزب یزیدیه.